اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. این شهر خیلی بزرگتر از این بوده، حالا این بقایاش مونده. چه نمای جالبی داره. ببین اول کاهن ماهن گیر میاریم، بریم به سمت نهار. برای نهار این یه رستوران هست روبروی معبد آپولو، میگن که ماهیش خوبه دیگه. ما هم که بچه جنوب با عشق ماهی، مثلا دست پای آدم شل میشه موقعی که اسم غذا میاد دیگه. حالا این که ماهی هم باشه دیگه هیچ. میریم سراغ غذا. پس تا بعد. سالن آمفی‌تئاتری که الان پشت سر منه مال قرن ششم قبل از میلاده. نوازم گرفت تا بالا اومده. به خاطر نمایی که داره مورد توجه بوده. اونایی که می‌خواستن همینجا تئاتر رو ببینن یه نمای خوشگلی از بودروم داشتن. مثلا یادم رفت بگم ما از کوشادستی اومدیم به بودروم، الان میریم یه جای دیگر هم ببینیم و فردا میریم به سمت، اگه اشتباه نکنم، چشمه. بعد از اونجا با کشتی میریم به جزیره تاستاون در یونان. این پله‌های پای سر من می‌بینید؟ رفتم تا اون بالا که نشون بدم که چه نمایی رو می‌دیدن. اونایی که میشه اینجا تئاتر رو نگاه می‌کردن نمای خوبی می‌دیدن. ما اومدیم همون روبروی همون سالن آمفی‌تئاتری که الان نشونتون دادم، اون بر خیابون. الان داریم میریم به سمت یکی از عجایب هفتگانه، اگه اشتباه نکنم داریم میریم اونجا دیگه، بریم ببینیم. حالا یه سری اطلاعات به شهر خود بودروم اسمش هالیکارناسوس بوده اسمش، و اینکه زادگاه هرودوس، پدر تاریخ. حالا ما این سرپاینی رو داریم میریم، امیدوارم که یه مسیر دیگه باشه واسه برگشت. من که واقعا فکر نمی‌کنم مرد این سربالاییش باشم. خدا وکیلی خودشون چه میکنن. همون سری اومده بودم تو استانبول همینجوری بود دیگه. هیچ خیابونایی که اینقدر سربالایی و سرپاینی داشت و نمیرفتم. ما اومدیم به ماسلیوم. در واقع اینجا متعلق به 2400 سال پیشه. یکی از عجایب هفتگانه است. زمانی که پادشاه ماسلیوس میمیره، همسرش که خواهرش هم بوده، آرتمیس، تصمیم میگیره که اینجا رو واسش بسازه و اینجا رو میسازه و تبدیل میشه به یکی از عجایب هفتگانه. خیلی جالبه. یکی از داستانه دیگه تقریبا همینجوری، ولی خب همسرش بوده، یعنی پادشاه جانشاه اگر درست بگم، تاج محل رو برای همسرش ممتاز تاج میسازه تو قرن 17 که اونجا میشه یکی از عجایب هفتگانه جدید. حالا اگر اشتباه گفتم حتما تصحیح کنید، منو تو کامنت بنویسید. پادشاه ماسلیوس که از رو اسم همون اینجا رو گذاشتن ماسلیوم و میریم از نزدیک ببینیمش. این ساختمونیه که باید میبوده، متاسفانه دیگه خراب شده دیگه. اینجا یه دونه ماکتش هستش، الان میریم ماکتش رو نزدیک ببینیم. صحنه داشته میکشته، آره دیگه داشته میزدتش. صحنه خشنیه. این جمله هستش که میگن قلم پات بشکنه، الان دقیقا اینجا این آقای اومده این خانم رو بزنه و قلم پاش شکسته. اینجا این بنا یه بنای سنگی عظیم بوده، 45 متر ارتفاع داشته و این حالا بقایای ستونایی که اینجا می‌بینید و در نهایت بالاش هم همونجوری که داخل تصویر دیدید از ماکتش یه دونه عرابه است. و این چیز جالبی دیگه هستش که میگن این ماسلیوس انقدر این بنا خفن بوده که بعدن دیگه هر موقع یه آرامگاه خفن می‌ساختن میگفتن که ماسلیومه، یعنی این واژه توش جا افتاد که یه چیز لاکچری، آرامگاه لاکچری و خفن باشه، ماسلیومه. و از این اسم ماسلیوس پادشاهی که خود شده و آرامگاهش بوده گرفته شده. بنا پاورجا بوده تا اینکه دیگه اینقدر زلزله میاد و اینجا خراب میشه و بعدن همین شوالیایی که میخواستن قلعه بودروم بسازن اومدن از سنگای همینجا استفاده کردن و بردن. یعنی یه سری سنگاش نیستش به خاطر این داستانی که اومدن کلا بردن و قلعه رو ساختن. واقعا
باحاله. دوتا ساختمونی که دوتا نمادی که برای عشق ساخته شده، دوتاشون جزء عجب هفتگانن. حالا یکی عجب هفتگان قدیمی، یکی عجب هفتگان جدید، ولی جالبه. اون کوپولی رو ببینی؟ ببین گم شیم مزاحم نشیم. وقت اینجا هم تموم شد. داریم میریم به سمت اسکله. بریم اسکله بودروم هم ببینیم چه جوریه. الان صحبت میکردم گفتم که قرار ما دوباره این از اون بالا تپه رو اومدیم تا پایین، قرار همینا رو دوباره برگردیم بالا. بالا همچنان قرار بریم تا لب دریا. گفتن نه قرار نیست. گفتم خب اگه قرار نیست که همینجوری بریم پایین دیگه، مورد نداره. اسکله یه قایقای تفریحیشه که از همین ماسولنیوم می اومدیم پایین میرسیدیم بهش. کوچه تنگی رو همینجوری میاییم پایین، در نهایت میرسیم به همین اسکله تفریحی که اینجا هستش. یه زیردریای تحقیقاتیه. الان نگاه میکنم ببینم داستانش چیه، ولی زیردریای تحقیقاتیه. به خاطر این بازوهایی که داره و این داستاناش باید تحقیقاتی باشه. A few minutes later. همونجور که گفتم نوشته یه زیردریایی جستجو و تحقیقاتیه که تو سال 1995 میسازنش. باحال بود. تو مسیر هتل که داشتیم میرفتیم، تورگایدمون گفتش که اینجا وامیس یه منظر خوشگل داشت. وامیس یه 5 دقیقه میخواین فیلم بگیرید، عکس بگیرید و بعد دوباره ادامه میدیم. دلم نیومد که باهاتون به اشتراک نذارم. واقعا صحنه رو ببینید. ادامه ویدیو رو از دست ندین. همونجا که بهتون گفتم قرار فردا بریم به سمت چشمه، از اونجا با کشتی بریم به سمت کاستاون. با من همراه باشید. یه جزیره‌ای در یونان. با من همراه باشید. تا بعد.